मैं एक गज़ल आपको सुनाता हूँ। ये 2 दिन पहले या 1 दिन पहले जब हम शहरगश पे गए थे और किसी मोहतरमा ने अजीब तौर पर गाई थी, तो इसलिए हम पर बहुत असरनाक साबित हुआ। और उसका तर्जुमा जो फ़ारसी में मैंने किया है वो बाल जिब्रील से है, आपको अभी सुनाता हूँ। बाज پیش آر همان باده و جام ای ساقی، باز پیش آر همان باده و جام ای ساقی، تا مگر باز رسم من به مقام ای ساقی. الله वही वादा व जाम साकी वही वाला है। سالها شد که در میکده ها را بستند، سالها شد که در میکده ها را بستند، آمد آن دم که شود فیض تو عام ای ساقی. سالها شد که در میکده ها را بستند، آمد آن دم که شود فیض تو عام ای ساقی. جرعی در تی جام غزلم باقی بود، جرعی در تی جام غزلم باقی بود، شیخ فرمود به آن نیز حرام ای ساقی. شد تهی بیشه تحقیق ز مردان خدا، شد تهی بیشه تحقیق ز مردان خدا، شیخ و ملا همه را کرده غلام ای ساقی. تیغ گوهر زده عشق ندانم کی کشید، تیغ گوهر زده عشق ندانم کی کشید، در کف علم بود صرف نیام ای ساقی. از دل پاک سخن می رسدت عین حیات، از دل تار سخن مرگ مدام ای ساقی. شب من را مکن از نعمت مهتاب تهی، شب من را مکن از نعمت مهتاب تهی، هست در ساغر تو ماه تمام ای ساقی. बहुत शुक्रिया आप सबसे, ज़्यादा तशक्कुर मैं کنم از شما. और همونگونه که در رابطه با حضرت اقبال گفتیم، حضرت اقبال یک بیدارگر مسلمان است. بیدارگر در زبان پارسی به باور ما مفهوم و بار فراتر از روشن فکر داره. چرا روشن فکرانی هستند که بیدارگر نیستند، مگر بیدارگران کسانی هستند که هم روشن فکر هستند و هم مردم به بیداری فرا میخوانند. مسلمان نگاه کنیم که حضرت اقبال در رابطه با مسلمان چه سروده، دقیق به یادم نیست که آیا در ضرب کلیم است یا در بال جبریل، ولی بر صورت از کلیات است. هر نفس اقبال اندر آه تو مستور هست، سینه سوزان هم از فریاد تو معمور هست. به غزل مثنوی تبدیل شده. نغمه امید چون در بربط دل نیستد، ما همی دانیم که این لیلی به محمل نیستد. گوشت آهنگ سرود رفته را جویا بود، قلبت از هنگامه های عصر بی پروا بود. قصه گل هم نوایان چمن کی بشنوند، اهل محفل از تو پیغام کهن کی بشنوند. ای درای کاروان خفته پا خاموش باش، بس تو را یاس آفرین باشد صدا خاموش باش. باز از نو محفل دیرینه کی برپا شود، هیچگه دوشینه شب روشن ز شمع آیا شود. من مسلمانم عمو توحید را حامل منم، از ازل بر این صداقت شاهد عادل منم.
نبض موجودات را پیدا حرارت زین بود. هم مسلمان را خیالات جسارت زین بود. زین صداقت حق تعالی این جهان را آفرید و از برای حفظ آن ما بندگان را آفرید. در جهان غارتگر باطل پرستی من شدم، در حقیقت حافظ ناموس هستی من شدم. هستیم در پیرهن اوریانی عالم بود. هستیم در پیرهن اوریانی عالم بود. مرگ من ابزار رسوایی بنی آدم بود. دهر را بخت مسلمان کوکب تابنده شد، کز درخشانیش افسون سحر شرمنده شد. آشکارا بین به چشمان من اسرار حیات، کی توان گویی به من نومید پیکار حیات. کی بترساند مرا این منظر اعراض غم، من که بر تقدیر ملک خیش باور کردم. هست آزاد از کمال یأس من را روزگار، فتح کامل را خبر آراست جوش روزگارزار. هان درست است این که بر عهد کهن دارم نگاه، داستان کهنه خوانم بهر اهل بزمگاه. یاد عهدی رفته بهر خاک من اکسیر هست، ماضی من بهر استقبال من تفسیر هست. رو برو بگذارم آن دور نشاط افزای خیش، روبرو بگذارم آن دور نشاط افزای خیش. بینم از آینه دوشینم فردای خیش. شکر، بسیار تشکر، محبت کردین. محبت جناب حضرت سلطان احمد دوست عزیز ما که محبت کردن و زمینه را فراهم ساختن که ما چیزی بخوانیم. बहुत मेहरबानी आप